به نام خدا. در درس گذشته بخش کلپبورد، فونت، الاینمنت خواندیم که هر کدام اینا خصوصا به حساب از یک ما بتانیم استایل نمبر خدا و یا متن خدا و یا هم رنگش و یا هم که در چه موقعیت قرار بگیره از بخش کار میگرفتیم. امروز بخش نمبر رو میخونیم. در بخش نمبر ما نیاز هست که وقتی با کلمات کار میکنیم باید وضعیت اینا، حالت اینا که مثلا مربوط تایم هست، مربوط تاریخ هست، مربوط اعداد هست، به چی ربط داره اینا رو باید ما از قسمت برش تعیین کنیم. مثلا به حساب نمبر من اینجا یک کالم انتخاب میکنم، یعنی شما میتونین هم از اینجا انتخابش کنین. ببینین من اینجا بر شما فقط یک نمبر میتونم. ببینین چون انتخاب شد نمبر هست، تکست نیست، فرمتش نمبر هست به این شکل 2100 02 تا 0 که میتونین صفر از قسمت اگر بخواین بیشتر باشه میتونین صفر بعد از اشاره بیشتر بسازین، و یا هم نخیر میخواین کمتر باشه میتونین صفر بعد از اشاره را کاملا از بین ببرین و یک کامم به قسم 2100 بهش کامه بیتین و صفر را میتونین حذف کنین. و در قسمت کرنسی مثلا میگن دی کالم فقط کرنسی باید اضافه شه یا واحد پولی. تو واحد پولی رو ما میتونیم از قسمت هم مثلا اینجا کرنسی هست به صورت پیشفرض بعضی کرنسی ها رو مثل دلار، اینجا افغانی، یورو، این چی رو داریم ما میتونیم افغانی هم انتخاب کنیم و یا هم بریم از قسمت مور نمبر فانکشن از قسمت انتخاب کنیم کرنسی را. افغانی را میخوایم به انگلیسی پیدا کنم. ببینیم به انگلیسی اینجا هست افغانی، میخوایم به حساب ترتیب داده شود. مثلا معاش یک نفر کارمند ما هست 23000. انتر میزنیم ببینیم افغانی آمد. اگر انتخابش کنین به این شکل مکمل افغانی میآید بدون از اینکه شما دیگه بار بار بیاین از اینجا تعیین کنین که به کدام واحد پولی هست. در قسمت دیت شما میتونید کالم خود قسمت میخواین فقط تاریخ در اینجا درج شود، نه تکست نباشه یا کدام مثلا پرسنتیج یا فیصدی نباشه، فقط تاریخ باشه. میتونید از تاریخ استفاده کنید که شارت دیت است یا یکم لانگ دیت است. مثلا لانگ دیت اگر شما انتخاب کنین، من اینجا یک شارت دیت نوشته میکنم، اتومات تبدیلش میکنه به لانگ دیت. ببینید سنده جولای تبدیل کرد به لانگ دیت، شارت دیت تبدیلش کرد به لانگ دیت که شما فقط میتونین در اینجا به می اساس دیت داشته باشیم. اگر بخواین نخیر لانگ دیت نباشه شارت دیت باشه و یا هم استایل‌های دیگه از دیت ببینین به این شکل اینجا به شما نشان داده میشه. به این شکل باشه میشه به این شکل انتخاب کنیم. ببینین به این شکل آمد فقط ماه و روز. به اساس تایم مثلا این خانه مربوط زمان هست، میخواین خانه فقط زمان ذکر شود میتونین از قسمت نیز تایم اضافه کنین و از قسمت مور نمبر نیز اینجا ببینین تایم هست. به اشکال شما تایم دیده میتونین مثلا ببینین به این اساس به این اساس. مثلا ما به اساسی استانداردش این شکل است. مثلا 12 که نوشته کنین انتر بزنین ببینین 12 پی ام. و همچنان بر اساس فیصدی بعضی اوقات یک کالمتان موارد دو درج میکنین، اعداد درج میکنین فقط مربوط به فیصدی هست که اینجا هم شما میتونین از فیصدی استفاده کنین. از این بخش هم میتونین از فیصدی پرسنتیج استفاده کنین. مثلا من این انتخاب کردم حالا 20%. ببینین مکمل به اساس فیصدی در خانه درج میشه. شما میتونین از فلش چک کنین 120% مکمل خانه بر اساس فیصدی آمد. و موارد دیگر نیز اینجا شما دارین که میتونین از قسمت پرسنتیج، فریکشن بخش تقسیم هست که میتونین مکمل یک کالمه که اعداد در اونجا انتر میکنین که بعد تقسیم شو استفاده میکنین و یا هم ساینتیفیک
و یا هم تکست هست و یا هم اسپیشال. بعضی ببینیم زیپ کدای میتونید زیپ کد کشور از طریق با انتخاب کردن از بخش فارمت سل اسپیشال، بعد از اون میایین زیپ میگیرید، زیپ کد کشور وارد میکنین و یا هم از قسمت کستوم میتونین از اینجا انتخاب کنین و یا هم از قسمت تکست. بعض اوقات نیاز هست من اینجا کالم دیگر در قسمت به نام فون نمبر اضافه میکنم. ببینین فون نمبر ما اضافه کردم ولی صفر اینجا نیامد. ما نیاز هست که کد کشور نشان بده. مکمل خانه را انتخابش میکنین، میان قسمت مور از بخش تکست انتخاب میکنین. حالا ببینین من کد کشور را میخوایم وارد کنم. ببینین دیگه برای شما صفر رو ناپدید نکرد. در صورتی که میخواین صفر اول یک نمبر تماس بیایه باید خانه را تکست انتخاب کنید تا بتونید صفر داشته باشین. اینی بود از بخش نمبر که شما باز کاملا این بخش ها رو به شما توضیح دادم که میتونین کامه اضافه کنین بعد بین اعداد خود، میتونین صفرایش بیشتر بسازین، میتونین از این بخش انکریز دیسیمبل میتونین کمتر بسازین و بخش اکاونتینگ نیست. شما در اینجا موارد دارین که مکمل مربوط اکاونت میشه. اعداد وارد کردن میتونید که چند نمونهش بر شما نمونه ها را اینجا کار کردم و این بخش در این قسمت تمام میشه. میریم به بخش بعدی، بخش استایل. فعلا این چوکات ما اصلا کدام استایل خاصی نداره، حتی تیبل تبدیل نشده، فقط یک 4 چوکات ساده است و شما میخواین به یک استایل بتین و یا هم به شکل انتخابش میکنین. به یک رنگ دلخواه خود میخواین یک رنگ یک استایل خاصی بتین. از قسمت فرمت از تیبل انتخابش میکنین. از اینها ببینین یک از این موارد شما انتخاب میکنین. میگه ببینین مکمل ساحه انتخاب شد. میگه تیبل شما هیدر داره، عنوان داره، بله، کرنسی، دیت، تایم، مکمل اینا ذکر شده عنوانایش. ببینین به شکل فعلا تبدیل شد به یک تیبل که ما میتونیم از اینجا مدل های دیگه از استایل های تیبل خود نیز داشته باشیم. و تیبل دیزاین تبش به شما باز میشه. با تب تیبل دیزاین ما میتونیم که بعضی موارد دیگه هست که ما در تیبل خود میتونیم استایلش تغییر بدیم، نامش تغییر بدیم و یا هم هر تغییراتی که به حساب تیبل بخوایم میتونیم از قسمت تیبل دیزاین